بله بفرستیدشون. ممنون. خیلی خب من بعداً میام. نه بشین، بهت نیاز پیدا میکنیم. سلام خانم. سلام، بفرمایید بشینید لطفاً. خانم مهوش لطفاً بشینید، بفرمایید. ایشون خانم هانیه هستن، معلم کلاس روحام. سلام. ما قبلا همو دیدیم؟ نه، ولی تلفنی با هم حرف زدیم. شما اومدین روحامو ببینید؟ نه خیر، اومدم با خودم ببرمش. البته اگه شما اجازه بدین شب نشده برش میگردونم. حتما. چایی میل دارید؟ نه ممنون. اجازه نامه آوردین از طرف پدرش؟ اجازه نامه؟ من مادرش هستم خانم. البته که مادرشید، ولی من اینو از کجا بدونم؟ من که اولین باره دارم میبینمتون. شما روحامو صدا کنید خودش بهتون میگه. اگه روحام بگه شما مادرشید حتما میتونید ببینیدش، ولی من نمیتونم بذارم با هاتون بیاد. وقتی خودش بگه من مادرشم برای چی نمیتونه با هم بیاد؟ ببینید، اگه اجازه نامه نداشته باشید من نمیتونم روحامو با هاتون بفرستم. ببخشید، این جزء قوانینه، ما باید رعایتش کنیم. خیلی عجیبه. متاسفم. خب به پدرش زنگ بزنید، از اون بپرسید. ما نمیتونیم به تماس تلفنی بسنده کنیم، میدونید دیگه، هر کی میتونه پشت تلفن هرچی بگه. بعدم چند روز پیش گوشیشون به اشتباه پیش خانم هانیه مونده بود. من نیاز به اجازه دارم، نیاز به اجازه نامه کتبی و یه حکم از دادگاه. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.